نه واسه من نه واسه من زحمت دوست دارم من جوش نمیدم این گلاس که من بدارم هر جور که دوست داری پارتو زمین شمالی همو پایینی هم مالی همو مالی همو والا دیارون راحت سدنا هم موبایل ست را دارن ورخونه ده دیارون راحت سدنا هم موبایل ست را دارن ورخونه ده
از این فکری خوشش میاد بهش میگن. سلام خوبی؟ یه چیزی بر نداری یا یه باره فکر شما دیدن اینجا اوکا خالش اوکا همه که دیگه بیچاره‌ام که نمی‌دونه. اگه می‌دونست الان آدمم باید کنه. Bana